از شماها توی کامنت ها نوشته بودید که عاشق ماشین آمریکایی هستید و میرون بوده ماشین آمریکایی بگیر. اینم از این ماشین آمریکایی. این ماشین رو امروز کرایه کردیم و قراره که امروز با هم تستش کنیم و ببینیم که چطوره. ولی اول از همه آرمان یه سوالی، ماشین آمریکایی یا آلمانی؟ ایرانی. هیچی پراید خودمون نمیشه. سایپا و ایران خودرو بهترین ماشینای دنیا. ولی خب بعد از پراید و پیکان من عاشق ماشین آمریکایی هم هستم. بریم ماشین رو با هم تستش کنیم. بچه‌ها این ماشین یه دوج چالنجر متولد سال 2016 هستش. این ماشین اصل آمریکاییه، یعنی من کلی گشتم تا تونستم این ماشین رو پیدا کنم و از آمریکا وارد آلمان شده. ظاهرش از عقب هم ببینید، وای ببین تو تصویر ذره کوچیک به نظر میرسه ولی خیلی گنده است. قبول داری؟ کشتیه. خیلی پهنه، خیلی هم درازه. بریم اول از همه از دیزاین شروع کنید. بچه‌ها من این ماشین رو با موستانگ و با کامارو دوست دارم مقایسه کنم. اول از همه اینو بعد بهتون بگم که دیزاین جلوش خیلی من خوشم میاد ازش. دیزاینش خیلی خفنه، مخصوصا اینجا که مثلا روی کاپوتش چه میدونم از این دریچه‌ها زدن خیلی باحاله. این دو تا دریچه، لامپای جلوش هم خیلی خفنه. شما الان مثلا اگه یه دونه کامارو یا یه دونه موستانگ سال 2016 یعنی تقریبا 7 سال قدیمی رو بخواید با این ماشین مقایسه کنید 100% این ماشین دیزاینش خفن‌تره و به نظر من برنده میشه. نظر تو چیه؟ نظر من خیلی مثبته. ببین فرض کن 6 سال پیش مثلا رنو ماشین اینجوری تولید می‌کرده ولی خب شرکت دوج یه ماشین اینجوری تولید می‌کرده. دمشون گرم. دیزاین جلوشو که بهتون گفتم ایناش خفنه. لاستیکاش بچه‌ها خیلی پهنه، یعنی سایز این لاستیک 275 در 40، یعنی عرضش 275 بلندیش 40 و سایز لاستیک هم 20. دمشون گرم، لاستیکش خیلی خفن و بزرگه و این واقعا یه نکته خیلی مثبت برای این ماشینه. ظاهرش از بغلم که دقیقاً شبیه ماشینای آمریکاییه ولی از پشت من زیاد باش حال نمی‌کنم. تو با پشتش حال می‌کنی؟ آره حال می‌کنم. بیشتر با جلوش حال می‌کنی یا پشتش؟ وسطش. با اینجا رو دهنشون سرویس. چیز بنزینش من اینا رو ندارم، من اینا رو ندیدم. من تسلا سوار میشم. توی بنزین بهت میخوره وقت مس نشی. بذار راست میگم بکنم. ولی واقعا خیلی خوبیه. من تو ایران بنزین می‌خوردم. آقا نکنید، کسایی که بنزین می‌خورن و بچه‌ها رو نمی‌فهمن نخورید. به دیزاینش چند میدی از 1 تا 10؟ از بیرون به دیزاینش 1 تا 10 8. من خودم برای تولید این سال 9 میدم. ولی اگه بخوام این ماشین رو با ماشینایی که الان توی سال 2023 تولید شدن مقایسه کنیم بهش شاید 7 بدم یا 6. حالا بیرونو شما دیدیم، بریم داخلش رو ببینیم. به به به. اولین نکته اینه که این ماشین خیلی درش سنگینه. یعنی وقتی که باز میشه اوف، می‌بینی خیلی سنگینه. انگار در گاف صندوق بزرگ داری باز می‌کنی. ببندش ببند محکم. ولی خوب بسته میشه. بذار من محکم ببندم. بکنید. قشنگ معلومه کیفیتش آمریکاییه. عدلش بچه‌ها مثل پیکانه. پیکانم واقعا بدنش اینقدر سفته که میشه با ماشین آمریکایی مقایسه کرد. اینم از دیزاین داخلشه. صندلیش خیلی بزرگه، سبک داشبوردش، سبک فرمون و همه چیز شبیه ماشین آمریکاییه و خیلی جاداره به نظر من. ولی یه ذره خاصم هست، مثلا به واسه که آدم میشینه این داخل اون احساس آمریکایی بودن بهش دست میده. یا پایین بابا، بیا پایین سرمون درد گرفت. خودتون ببینید فرمون به این گنده‌ای که من واقعا با این فرمون حال میکنم، اوکیه، من باشش مشکلی ندارم. کیلومتر رو بچه‌ها این وسط نشون میده به صورت دیجیتال ولی عقربه‌ای هم هست. و اوله ویدیو بهتون گفتم این ماشین از آمریکا اومده، یعنی اصل آمریکاییه. واسه همین اینجا کیلومتر رو به مایل به ما نشون میده. ولی خب این وسط این ماشین جوری تنظیم شده که کیلومتر رو به صورت کیلومتر به ما نشون بده. اینم از کنسول وسطش. به نظر من رادیوش یه ذره کوچیکه ولی خب مثلا یه مدل‌ها هستن که رادیوشون یه ذره بزرگترن. آرمان نظرت راجع به داخل این ماشین چیه؟ بیا با تسلا مقایسه کنیم. با تسلا نمیشه مقایسهش کرد. اون یه ماشین کاملا برقیه، یه ماشین کاملا بنزینیه. دقیقاً این جواب آرمان کاملا درست بود. داخل این ماشین رو با تسلا نمیشه مقایسه کرد ولی مثلا منی که این ماشین رو رانندگی کردم، تسلا رو رانندگی کردم، میتونم بهتون بگم که وقتی داخل این ماشین نشستید مثلا ببینید خیلی کاپوت جلوش به شما دوره، تسلا خیلی نزدیک‌تره. بعد این داخلش خیلی شلوغ ملوغه، یه ذره مثلا دیزاینش به هم ریخته‌تره. دلیلش هم اینه که کاپوتش خیلی بلنده. ولی خب توی تسلا خیلی ساده‌تره. به نظر من اون سادگی است که خیلی مثلا رانندگی رو آسان‌تر می‌کنه. نظر من اگه بخواید داخل تسلا به نظر من بهتره. بعد مثلا یکی از معایب این ماشین اینه که آینه‌های بغلش خیلی کوچیکه. وقتی می‌خواید بپیچید خیلی باید حواستون باشه به این دوچرخه سواری، به ماشین دیگه، به این موتوری، به چیزی نزنید. ولی خب مثلا تسلا همه جاش دوربین داره. واسه همین اولا
اولاش که من سوار این ماشین شدم یه ذره برای خودم هم سخت بود. البته بهتون میگم این ماشین 6 سیلنده. 6 سیلند معمولا صداشون خیلی زیاد نیست، خیلی خفن نیست مثل 8 سیلند. و دلیل اینم که ما این ماشین هم 6 سیلند کرایه کردیم این بود که من پیش خودم احساس کردم که یه ماشین 6 سیلند چون که ارزون تره شاید مثلا برای شما جذاب تر باشه، چون که این ماشین مثلا همینجوری دست دومش تقریبا 25000 تا پولشه ولی 8 سیلندش 40000 تا پولشه. من خودم اگه باشم میدونه 6 سیلند میگیرم چون که ارزون تره. خب حالا بریم برای این تست صدای اگزوزش. بچه‌ها گاز میدن ماشین تکون میخوره میدونید؟ ایول چطور بود صدای اگزوزش؟ عالی بود آقا مثل ماشینای 8 سیلند نبود که بگه تت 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 تت، ولی از تسلای من خیلی بهتر بود خودش. صدای کلاشینکوف نمیداد، صدای کلت میداد. پیستول میداد. ولی صدای این ماشین معمولا خیلی از این بهتره. دلیل این که این ماشین اینقدر صدا نمیده یکی این که این ماشین 6 سیلند 8 سیلند نیست. دلیل دومش اینه که توی آلمان ممنوعه ماشین نباید صداش زیاد بلند باشه. اومدن اگزوز این ماشین رو یه جوری دستکاری کردن که صداش یه ذره کمتر بشه. یعنی آلمان تنها بدیش همینه. موتورم که داری صدا اگزوزت نباید بیشتر از 85 تا 90 دسیبل باشه. خب آرمان تو الان فرض کن اومدی یه جای خیلی خفن دو تا دافولی بلند کردی. خب بعد اون دافولی‌ها کجا باید بشینن؟ تو صندوق عقب که نمیتونن بشینن. یا رو سر من بشینن. اکثر اینا باید بشینن عقب، درسته؟ بریم الان عقب ماشین رو تست کنیم و ببینیم که عقب این ماشین چقدر جا داره. اول اصلا من این صندلی رو بخوابونم. این کمربنده ای بابا این چه مسخره بازی. کمربنده باید از توی این در آورد که بتونی بری عقب بشینی. بعد این صندلی چرا جلو نمیره؟ همینه دیگه. نمیشه، مطمئنی؟ امکان نداره. خب حالا من برم عقب. گیر کردم آرمان، گیر کردم. من هیچ وقت دافولی همه کل تو انتخاب نمی‌کنم مهران، چون توی ماشین جا نمیشه. عقبش به نظر من نسبت به کامارو و نسبت به موستانگ خیلی جا داره. بابا عجب ویوی، ولی بازم کوچیکه. خودتون ببینید پای من تو این صندلیه. حتی آقای رانندم خیلی خفن دیگه باید بشینه که اینجوری بشه دیگه. آقا بازم سایزش مثلا نسبت به ماشینای دیگه که اینقدر اسپورت نیستن خیلی خفنه. آقا شام کن آقا، گوانم نداری نری یه وقت. این پشت قشنگ به نظر من 2 نفر جا میشن، ولی خب اون 2 نفر باید کوچیک باشه. مثلا اگه دافولی بلند میکنه دافولیا باید کوچیک باشه، نه باید روزشون بزرگ باشه. نفر سوم که دیگه اینجا میشینه دیگه به نظر من رو پای من بشینه بیشتر جا داره تا این وسط. ولی خب اگه دافولی باشه اشکال نداره، حالا رو پام نه ولش کن. بعدی دوم این ماشین پیاده شدن از عقب. یه تونلایی بود که توی جنگ جهانی دوم میساختن، سربازی میرفتن زیر خالی میشدن. احساس کردم از اون تونلای زیرزمینی اومدم بیرون. بچه‌ها بریم قبل از اینکه دور خفن با این ماشین بزنیم صندوق عقبش هم تست کنیم ببینیم که آیا اگه ما مثلا 4 تا دافولی بلند کردیم 3 تاشون پشت نشستن، دافولی 4م آیا توی صندوق عقب جا میشه یا نه. صندوق عقبش رو ببینید، به نظر من که جا خیلی زیاد داره. حاجی اینجا قشنگ 2 تا لاستیک هم جا میشه، هر چیزی هم که نیاز داشته باشی قشنگ جا میشه صندوق عقب. اوکی چیکار می‌کنی؟ جا شد، دهنش سرویس تو صندوق عقب جا شد. ایول اینجا اگه آدم بشینه جاش بیشتره از صندلی عقب. تازه شما دقیقاً این پایینم یه دونه جا دارید و باتری ماشین اینجاست. باورت میشه باتریاش اینجاست؟ باورم نمیشه. آقا همه جای ماشین رو دیدید، حالا بریم سراغ اصل کاری، یعنی کاپوت جلوی ماشین. بریم که موتور ماشین رو ببینیم. این ماشین بنزینیه، مثل ماشین من نیست که جلوش صندوق باشه. ای بابا این دریچه کاپوتش کجاست؟ آها اینجوری باشه. اینم از موتور این ماشین. ببین چه قشنگ مثلا اومدن اینجا رو تر و تمیز و خیلی خفن بستن. همه چیش خیلی شیک و خفنه. همونجوری که بهتون گفتم باتریش تو صندوق عقب دیگه، مثلا اینجا چه میدونم اومدن خیلی شیک کل موتور رو سوار کردن دیگه. آرمان بره تو گاز بده، ما این ذره از این موتور صفا ببریم. ماشین خودم که برقیه، حوصله‌ام سر میره. ایول عالیه. الان بریم برای تست رانندگی با این ماشین. ماشین رو ما بعد پامون رو بزنیم روی ترمز. جانم استارت بزنیم تا روشن بشه، بریم رو دنده دی. اما مشکل ما اینه که بارون شدید داره میاد و فکر نکنم بتونیم سرعت آخری ماشین رو امروز تست کنیم. ولی خب فکر کنم اینجا باید دور بزنم، نه بریم تو دنده عقب و بریم تو کارش. ولی بعدش اینه که نه دوربین عقب داری نه دید داری، یعنی خیلی آدم باید حواسش باشه با این ماشین که به جایی نزنه از این داستانا. ایران جان دور بزن. میدونی تنها جایی که نباید دور بزنی کجاست؟ عالم رفاقت. اوه حال میده تو جای اینجوری گاز بدی. ببین واقعا اینو بهت میگم، به نظر من یکی از آسون ترین ماشینا که آدم تو زندگیش میتونه سوار بشه تسلاست. همه جا دوربین داری، بعد خیلی عادت میکنی با اون آسون بودن. ولی خب پشت این ماشین نشستم دیدم نسبت به بیرون خیلی کمه. انگار مثلا توی بانکر نشستم، خب بعد این بانکر داره رانندگی میکنه. خیلی باید حواسم باشه رینگ ماشین رو به جایی نزنم، بغلش رو به جایی نزنم. ولی خب ببین ما ایرانیم بابا، ما از بچگی پشت ماشین بودیم، ردیفش میکنیم. اینا این سوسول بازی برای خارجیاست. اما حواست باشه رینگو نزنن.
50 دارم میرم صدا اگزوز داره میاد. چه حس خوبیه. این حس تو تسلا ندارم. یه ذره گاز میدی. ببین. وای چتون داره گورم میزنه. میگه به عنوان ماشین دومه دیگه ماشین اینجوری بگیر. الان من فقط دارم از این صدا لذت میبرم. توی پیچ بچه‌ها ماشین خیلی احساس امنیت به شما دست میده. یکی از دلایلش هم اینه که لاستیکاش خیلی پهنه. مثلا این که لاستیکش خیلی پهنه من خیلی باش حال کردم. قشنگ میدونم که اوکی این ماشین تسلط داره به جاده و کمک‌های ماشین هم خیلی نرمه. اومدیم توی اتوبان سرعت آخر این ماشین رو تست کنیم. طوفان اومد. که 140 تا داریم میریم. صدا رو میشه. اگه تو تسلا بودیم فقط صدا باد و یه مرسدس بنز از همون گاز گرفت. ما هم گاز بدیم و بریم که میتونیم بگیریمش یا نه. دید ندارم حاجی. بهتره اون گاز ندیم. سرعت من الان 140 تاست ولی هیچ چی دید ندارم. هولی شت. 145 150 تا دارم میرم. بهتره بیشتر از این نرم چون جلوم ماشینه. بعد دید منم بیشتر از 100 متر نیست. یه ماشین منو نمیبینه. اونم میپیچه جلوم و دیگه تمام. تا بخوام ترمز بگیرم توی آسفالت خیس خیلی طول میکشه. همونجوری که بهتون گفتم کمکاش خیلی خفنه. سواریش خیلی خفنه. مثلا آدم خیلی حال میکنه پشت این ماشین میشینه. مخصوصا اون صدای موتور و صدای اگزوزی که داره میاد اصلا آدمو زنده میکنه. ولی تنها بدیش اینه که اول از همه داشبوردش که مثلا یه ذره قدیمیه. بنیامین بی هم نظرش همین بود. داشبوردش یه جوریه. یه ذره توپل یه ذره قدیمی میزنه. و مدل‌های جدیدم داشبوردشون همین جوریه. بعد دوم اینه که دیرتون خیلی کمه. ولی خب با اینم آدم میتونه زندگی کنه. مشکلی نیست. بعد یه سوم اینه که مصرفش خیلی زیاده. یعنی ما الان یه ذره رانندگی کردیم بگم تقریبا 10 لیتر بنزین سوزوندیم. آقا ما از خاص اومدیم بغل اتوبان یه جایی که خیلی خلوت باشه. یه تست 0 تا 100 بگیریم. بچه‌ها این ماشین 6 سیلندره ولی تقویت شده. قدرتش 400 اسب بخوره. آرمان آماده ای؟ چه آرمانم تایم میگیره؟ 1 2 3 آسفالت داره میکنه. آسفالت داره میکنه تا گفتم پتون خب. و الان تمام 7 ثانیه 7 ممیز وای اجا این 7 ثانیه طول میکشه تا اون موقع تسلا من رسیده خونه. نه شوخی کردم ولی خب اینا در نظر بگیرید که ماشین خیلی تیک آف کشید چون که هوا بارونیه و آره زمین خیسه دیگه. مبارزه میکرد با آسفالت تا اینکه بتونه بره جلو. آقا ما دوباره وارد اتوبان‌های آزاد شدیم و بریم برای تست سرعت آخر این ماشین. بعد خیلی حواسمون باشه 160 170 190 تونستم تا 190 تا برم با این ماشین ولی خب اتوبان شلوغه هوا بارونیه. از چی این ماشین خیلی خوشت میاد؟ صداش به غیر از صداش آقا ما تقریبا با این ماشین 80-90 کیلومتر رانندگی کردیم و همین الان باید برم ماشین رو بنزین بزنم دهن سرویس. بنزین خورد میره. 115 لیتر این ماشین مصرف بنزینشه. من خیلی وقت بنزین نزدم. بیا اینو برداریم و بنزین رو بکنیم داخل ماشین. قیمت بنزین اینجا هیچی 1 یورو 73 سنته. یعنی خرج این ماشین نسبت به ماشین برقی خیلی زیاده که 10 لیتر کافیه. آقا ما بالاخره رسیدیم. آرمان دو تا ماشین رو گذاشتم کنارم. بذارید یه نما از نزدیک بهتون نشون بدم. به به دوج چالنجر علاوه تسلا اصلا با هم قابل مقایسه نیستن. دو تاشون به نظرم خفنن. به نظر من این دوجه مثلا به درد آخر هفتاد دختربازی میخوره ولی تسلا مثلا باش بری اداره و برگردی. پارتی با کلاسانه. بچه دار شدی بعد اینو بگیری. آجا نظر شما چیه؟ و از لحاظ ظاهری به نظر من دوش خیلی قشنگ‌تره. اینم از نمای عقبشون. البته بچه‌ها امروز ماشین اومد ماشین کلی کثیف شد دیگه ببخشید. ماشین منم کثیفه. آقا ولی تفاوت اصلی رو از داخل ماشین میتونید ببینید. این داخل تسلا که خیلی خیلی ساده است. فقط یه دونه مانیتور بزرگ داره با یه دونه فرمان هیچ چیز دیگه نداره. اینا داخل دوج خیلی پیچیده‌تره داخلش. اصلا یه دنیایی داره برای خودش. یعنی یه نمونه اصلی ماشین آمریکایی به نظر من دوجه. ولی خب بازم میگم داشبوردش زیاد جالب نیست. داشبورد تسلا به نظر من ذره خفن‌تره. بچه اینم از ویدیو امروز. حتما نظراتتون رو برام راجع به دوج بنویسید و حتما برام بنویسید که دیگه چه ماشینایی براتون تست کنم. عشق منید، عشق بگیرید و تا یه ویدیو دیگه بای بای.